سازمان بین المللی کمیته های پارلمانی و انجمن های مدافع حقوق بشر. 25 سال بعد از قتل عام 30,000 زندانی سیاسی، جامعه بین المللی خواستار عدالت است. محاکمه رهبران رژیم ایران به خاطر ارتکاب جنایت های ضد بشری یک ضرورت عاجل. دبیر کل سازمان ملل یک روز جهانی به یادبود قربانیان قتل عام سال 67 در ایران اعلام کند. خمینی با دست خط خود فتوایی صادر کرد و به موجب آن فرمان اعدام کلیه زندانیان سیاسی، اعضا و هواداران سازمان مجاهدین خلق که به ارزش‌های مبارزاتی این سازمان پایبند بودند را صادر کرد. کمیته فرانسوی برای ایران دموکراتیک به مناسبت 25مین سالگرد قتل عام سال 67 طی بیانیه‌ای که از سوی آلن لیدیان وزیر پیشین در دولت فرانسه و فرانسوا کلکومبه بنیانگذار سندیکای قضات این کشور صادر شده است، با یادآوری اعدام جمعی 30,000 زندانی سیاسی در ایران نوشت: بعضی سالگردها هست که مدافعان حقوق بشر هیچگاه آنها را از یاد نمی‌برند، ولی اغلب سیاستمداران در غرب تظاهر به این می‌کنند که درباره آنها چیزی نمی‌دانند. پرده‌ای چشمانشان را گرفته که مبادا روزی برسد که قاتلان تبدیل به مخاطبان محترمی شده باشند. 30,000 قربانی امروز در چندین گور دست جمعی آرامیدند. والدین آنها وقتی که می‌خواهند یادشان را گرامی بدارند، کسی از آنها استقبال نمی‌کند. پلیس سیاسی رژیم ملاها اگر آنها را دستگیر نکند، حداقل اینکه به تعقیب و آزارشان می‌پردازد تا آنجا را ترک کنند. امروز رژیم ایران رئیس جمهور جدیدی را انتخاب کرده. ملت‌های دموکراتیک که همیشه تشنه کسب امیدواری هستند، در انتظار ژست‌های معنیدار در مورد پرونده‌های داغ اتمی، تسلیحات و امنیت منطقه‌ای به سر می‌برند. لازمه یه حرکات دیپلماتیک که در کوتاه مدت صورت می‌گیرند، از همکنون دادن علائم سیاسی است. در میان آنها محکوم کردن کشتار ژوئیه و اوت 1988، مرداد ماه 1367 می تواند یک پیشرفت قابل توجه در برابر افکار عمومی در ایران و در بقیه جهان باشد. رئیس جمهور جدید رژیم تا آنجا که به او برمی گردد با پیشنهاد آخون مصطفی پور محمدی به عنوان وزیر دادگستری علامتی منفی داده است، چرا که این فرد یکی از تصمیم گیرندگان اصلی آن کشتار است که از سوی شخص خمینی به عنوان عضو هیئت شوم مرگ که مسئول تعیین تکلیف سرنوشت هر زندانی بوده منصوب شده است. کمیته فرانسوی برای ایران دموکراتیک، کمیسر عالی حقوق بشر ملل متحد و گزارشگر ویژه شورای حقوق بشر در مورد وضعیت ایران دکتر احمد شهید را فرا می‌خواند تا با تشکیل یک کمیسیون تحقیق در مورد این کشتارها به منظور قرار گرفتن آمران و عاملان آنها در برابر مراجع قضایی بین‌المللی ذی‌صلاح اقدام نمایند. کمیته فرانسوی برای ایران دموکراتیک. فراخوان کمیته ایتالیایی پارلمانترها و شهروندان برای ایران آزاد. در تابستان سال 1988 1367 در حالی که جنگ ایران و عراق در حال خاتمه یافتن بود، خمینی دستور اعدام هزاران زندانی سیاسی که اکثر آنها اعضا و هواداران سازمان مجاهدین خلق ایران بودند را صادر نمود. حدود 30,000 نفر در کمتر از چند ماه قتل عام شدند. آنها از طرف خمینی محارب، دشمن خدا توصیف می شدند. این قتل عام معادل یک جنایت علیه بشریت می باشد، همانطور که توسط عفو بین الملل شناخته شد. از نظر حقوق بین الملل، جنایت علیه بشریت در هر کجا قابل پیگرد است. سازمان ملل همچنین می تواند یک دادگاه ویژه برای مواردی که حتی هنوز وارد دادگاه جنایی بین المللی نشده است تشکیل دهد.
کمیته ایتالیایی پارلمانترها و شهروندان برای ایران آزاد از کمیسر عالی سازمان ملل برای حقوق بشر و گزارشگر ویژه سازمان ملل می‌خواهد که به عنوان اولین قدم یک کمیسیون بین المللی تحقیق در رابطه با قتل عام صورت گرفته در تابستان 1988 و آغاز 1989 تشکیل دهد. همچنین از دبیر کل سازمان ملل می خواهیم که یک روز جهانی به یادبود قربانیان آن قتل عام اعلان کند. از دولت‌های کشورهای دموکراتیک مانند ایتالیا انتظار داریم که محکومیت قوی خود را درباره این جنایت علیه بشریت ابراز کنند و به شورای امنیت سازمان ملل فشار آورده تا این قتل عام را که پرنسیپ‌هایی که بر اساس آنها جامعه بین المللی پایگذاری شده را تخریب نموده محکوم کند. رئیس کمیته آلساندرو پاگانو، نماینده پارلمان ایتالیا، رؤسای مشترک الیزابتا زامپاروتی، کارلو چیچولی، دبیر کمیته آنتونیو استانگو. روم، 13 اوت 2013. تمامی مسئولین رژیم که امروز جزء ارکان آن به شمار می‌روند از فتوای قتل عام زندانیان سیاسی حمایت کردند. کمیته عربی اسلامی دفاع از ساکنان اشرف طی بیانیه‌ای اعلام کرد ربع قرن پیش در چنین روزهایی رژیم حاکم بر ایران یکی از بزرگترین قتل عام‌های قرن بیستم را علیه زندانیان سیاسی مرتکب گردید. خمینی رهبر رژیم در آن زمان با دستخط خود فتوایی صادر کرده و به موجب آن فرمان اعدام کلیه زندانیان سیاسی اعضا و هواداران سازمان مجاهدین خلق که به ارزش‌های مبارزاتی این سازمان پایبند بودند را داد. تمامی مسئولین رژیم که امروز جزء ارکان این رژیم به شمار می‌روند از این فتوا حمایت کردند. نتیجه این بود که چوبه‌های دار برپا شد و بیش از 30,000 تن از زندانیان اعدام شدند. چند هفته بعد از ادامه اعدام مجاهدین خلق، فتوای دیگری برای اعدام دیگر مبارزان نیز صادر گردید. به رغم اینکه برخی اطلاعات حول میزان این فاجعه چند هفته بعد از وقوعش درس پیدا کرد، اما جامعه بین‌المللی در قبال آن بی‌واکنش ماند و رژیم ایران احساس کرد که می‌تواند قوانین بین‌المللی را بدون هیچ مرزی نقض کند بدون اینکه حسابرسی شود. و تشدید سرکوب علیه مخالفین در داخل ایران و دخالت در امور دیگر کشورها و صدور تروریسم این کشورها تا ترور استانبول‌های اپوزیسیون ایران در خارج چه رسد به پروژه اتمی و خیره‌سالی در برابر جامعه بین‌المللی را در دستور کار خود قرار دهد. حمله به ساکنان اشرف طی سال‌های اخیر در تکمیل این کشتارهای دست جمعی علیه مجاهدین خلق بود، زیرا که ساکنان کمپ‌های اشرف و لیبرتی حاملان پرچم‌هایی هستند که ربع قرن پیش از دست شهدای مقاومت افتاده است. کمیته عربی اسلامی برای دفاع از ساکنان اشرف بر این است که راه کارآمد برای متوقف ساختن این رژیم محاکمه رهبران آن به خاطر ارتکاب جنایات ضد بشری است و شکی نیست که محاکمه ای از این نوع بزرگترین دفاع از ساکنان اشرف خواهد بود. 13 اوت 2013 کمیته عربی اسلامی دفاع از ساکنان اشرف. جامعه بین المللی از طریق دادگاه‌های ویژه که توسط شورای امنیت سازمان ملل برقرار می‌شود، باید سران رژیم ایران را محاکمه کنند. انجمن حقوق بشری به قابیل دست نزنید در سالگرد قتل عام زندانیان سیاسی در ایران اعلام کرد 25 سال بعد از شروع قتل عام زندانیان سیاسی در تابستان 1367 به دستور خمینی، مسئولین آن قتل عام که یک جنایت علیه بشریت تعریف شده و در کمتر از چند ماه حدود 30,000 نفر کشتار شدند هرگز محاکمه نشدند. بسیاری از کسانی که بخشی از آن زنجیره فرماندهی رژیم بودند همچنان پست‌های کلیدی را اشغال کردند. در حالی که رژیم ملاها هرگز مسئولین این جنایت علیه بشریت را محاکمه نمی‌کند،
همانند جنایت جنگی و نسل کشی می توانند توسط جامعه بین المللی از طریق دادگاه‌های ویژه که توسط شورای امنیت سازمان ملل برقرار می شود محاکمه شوند. انجمن به قابل دست نزنید به سازمان‌های بین المللی می پیوندد که خواستار این هستند که قتل عام صورت گرفته در 25 سال قبل در ایران موضوع یک کمیسیون تحقیق بین المللی مستقل از طرف کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل گردیده و نیز از طرف سازمان ملل یک روز جهانی برای یادبود خاطره آن قربانیان ایجاد گردد و اینکه این موضوع به یک دادگاه بین المللی سازمان ملل سپرده شود. دبیر انجمن به قابل دست نزنید سرجیو دالیا 13 اوت 2013.